bed. My sanity about to break while everyone I know's out. On a trip, on a boat. جوجه با 2 تا سیخه جدا باشه 2 تا سیخ 117 یه جوجه با 2 تا سیخ جدا بده چند تا پیش رو بزنم صداتون بکنم بگیرم بخواد غلامی رو آقای بقایی داره اون سنگتا بگیره حالا غلامی به آقای بقایی بگیم اون سنگتا بگیره 129 دو سیخ کباب یه جوجه اضافه کردن 124 من یه جوجه دارم باید میشم 127 گفتین مالی کیه؟ اون 2 تا 127 یه 2 تا 2 سیخته رو بزرگ دارم من یه 2 سیخته هم یه 4 سیخه بده الان 2 سیخته